سنت الله فی الذین خلو من قبل. بله این موضوع یا این مسئله نو جدید نیست. در ادیان سابقه و در تاریخ گذشتم مردمای مفسد چیستن نمی گذاشتن، زود از منطقه میراندن یا قتل میکردن. چرا؟ به خاطر که این طوری مردم را گذاشتن سبب چی میشه؟ فساد جامعه میشه، بدبختی جامعه میشه، امن از بین میره، عزت و بیابروگی زیاد میشه. از او خاطر اینطور مردم ها باید از بین برده شود، در اینجا گذاشته نشون که زندگی بکنه. سنت الله روش الله تبارک و تعالی است فی الذین، در مورد کسانی که خلو پیش تیر شده من قبل و پیش ازی، یعنی در اونجا هم همینطور بود. الله تبارک و تعالی جزای همینطور مردم ها را همین قسم مقرر کرده بود. ولن تجد لسنت الله تبدیلا، تو نمیابی در روش الله تبارک و تعالی تبدیلا، اجنا و تغییره. یسألک الناس عن الساعه، از تو سوال میکنه پیغمبر علیه السلام در مورد وقوع قیامت، که قیامت کی است؟ قل بگوی پیغمبر علیه السلام انما علمها عند الله، یقینا علم قیامت بنزد الله تبارک و تعالی است. چطور میگه مردم که پیغمبر عالم الغیب است؟ احوال قیامت برش معلوم نیست. و ما یدریک، الله میگه چی چیز تو را خبر داده میتوانه لعل الساعه تکون قریبا، شاید که قیامت خیلی نزدیک باشه. هر انسانی که مرگش فرا برسه قیامتش است. ان الله، یقینا الله تبارک و تعالی لعن الکافرین، لعنت کرده کفار از رحمت خاص خود دور کرده واره. چرا؟ خود اسباب که الله برش داده بود را ضایع کرد، استفاده نکرد که در راه هدایت میکوشیدن. و اعد لهم سعیرا، آماده کرد الله تبارک و تعالی برایشان سعیرا، آتش شعله زنه، شعله وره، خالدین فیها ابدا، همیشه هستند در می جهنم دمی آتش ابدا به طریق همیشه. لا یجدون ولیا، نمیابه کسی کارساز، کسی دوست که یاره از عذاب خلاص کنه، ولا نصیرا، نه امداد کننده. یوم تقلب وجوههم، در روزی که گردانیده میشه چیز ده پشت و پالو میشه وجوههم، رویهایشان، فی النار، در آتش جهنم. یقولون، باز اونجا فریاد میکنه یا لیتنا، ای افسوسی ما، ای هلاکتی ما، اطعنا الله، که ما اطاعت میکردیم از نظام الله، از او کتاب الله که قرآن بود. اینجا مراد چیست؟ از کتاب الله پیروی میکردیم که نظام روان کرده بود. و اطعنا الرسول، تابعداری میکردیم از پیغمبر، که پیغمبر چیزی را تعلیم داده بود بر ما، طریقه عبادت، راههای کامیابی ما را از او پیروی میکردیم. قرآن یاد میکنه منظر او جرا که یک وقت آرمانی ازی میشه. و قالو میگویند یا ربنا پروردگار، ان اطعنا، ما خود تابعداری کردیم، سادتنا، از اینمی کلانای خود، اگر او ملا است، اگر پیر است، اگر هر کس است که درای غلط واره برده، اونجا به الله تبارک و تعالی میگه که ما تابعداری از کلانای خود کردیم به زعم خودی ما که یا رهبرای دینی ماست. و کبراءنا، بزرگای خدا ما چی کردیم؟ پیروی کردیم، بابا و اجداد در نظر گرفتیم، گفتیم تقلید از وا کردیم. فضلون السبیل، ما را گمراه کرد از راه حق، از راه حق ما را گمراه کرد. در ترجمه قرآن نمیمان، در درس حدیث نمیمان، میگفت اینم اینجا بیا، اینم اینجا بیا، ما باز در جنت در قیامت خلاص میکنم تا. ربنا، اونجا چی میگه؟ امی مریدا که سالا سوغاتا را سرش خورده او پایش سجده کرده او دستایش لیسیده، اونجا باز چی میگه؟ ربنا پروردگار آتهم ضعفین، بده برشان دو چند من العذاب، از عذاب. چرا که یکی خود گمراه بودن، یکی ما را گمراه کردن. ولعنهم لعنا کبیرا، دور کو یار از رحمت خاصت، برای لعن کبیر، به دوری خیلی بزرگ که هیچ برای از یار راحت حاصل نشوه. اونجا باز قدر میفهمه که قرآن رفتن چطور بود. اونجا باز میدانه که کی مرا از قرآن منع کرده بود، از دین منع کرده بود. یا ایها الذین آمنو، سورت خلاص میشه، سورت خلاص میشه. تمام اوامر احکامی که در این سورت تیر شده بود کلش تعظیم پیغمبر علیه السلام بود، برنامه سعادت بخش زندگی ما و شما بود، طریق و آداب دعوت بود. الله بر ما عالی خلاصه میکنه. یا ایها الذین آمنو، کسانی که ایمان آورده، لا تکونوا، نشوی کالذین، بمثل کسانی که آذوا موسی، اذیت داده بودن موسی علیه السلام. فبرأه الله، پس بعیب نشان داد الله تبارک و تعالی موسی علیه السلام مما، از عیبا و طعنایی که قالوا یا جرم کردن در مورد موسی علیه السلام. و کان بود موسی علیه السلام عند الله، بنزد الله وجیها، آبرومند، رویدار بود. نشوی با مثل کی او کسانی که اذیت داد موسی علیه السلام. موسی علیه السلام با کتاب تورات که برنامه هدایت مکمل بود برای مردم آورده بود،
لیکن و انواع اذیت ها را برش دادن. اذیت به ای دادن که نعوذ بالله گوساله پرستی را شروع کردن. اذیت به ای دادن که طلب کردن که آواز الله را خودی ما بشنویم، بعد از او دیدار الله را مطالبه کردن. اذیت به ای دادن که موسی علیه السلام نسبت ها میکردن که ای عیب داره. چرا موسی علیه السلام حیاناک بود، در پیش روی مردم او بازی نمیکرد؟ میگه کدام عیب در بدنش هست. تا ای که الله تبارک و تعالی در حدیث ثابت است که غسل میکرد کالای خود سر سنگ مانده بود. با مجرد که پس بالا شد که کالا را بپوشه، سنگ حرکت کرد. سنگ پیش بود موسی علیه السلام از پشت سرش، تا ای که در مردم رسید. در مردم که رسید کدام نسبت عیبه که برش میکردن، آل دیگه خلاص شد. الله نگاه کرد. لیکن آیت قرآن اینجا عام مفهوم داره. از هر نوع اذیت، هر نوع طعن و لعنی که در مورد موسی علیه السلام میگفت، الله او را مبرا کرد، او را پاک ساخت. چرا که به نزد الله مرتبه داشت. آلی برای ما درس میده که امتی پیغمبر علیه السلام پیغمبر واری شخصیت و اینطور کتاب براتان آورده که مکمل سازنده است. برنامه از این تا روز قیامت قابل چی است؟ عمل است. چطور شده میتونه که باز نعوذ بالله طعن بگویم یا نسبت عیب بکنیم که ما قرآن نمیفهمیم، ما قرآن کتاب کلان است، این را باید ملا بخونه، اینطور نمیشه، اینطوری نگویه. این نسبت ها را به قرآن نکنی. قرآن برای کلگی است او کلگی باید از این قرآن فایده بگیره. از او خاطر بعد از او بر ما میگه یا ایها الذین آمنوا، کسانی که ایمان آورده، اتقوا الله، از الله بترسه، مکمل پیروی فرمان الله را بکنه، از نواهیش خود نگاه بکنه. و قولوا، بگوی قولا سدیدا، سخن درسته استوار و محکمه. سخن سدید او را میگه که محکم و استوار باشه. محکم استوار اونمو سخن است که زبان موافق دل باشه، واقعیت داشته باشه، در بیرون هم همی گپ موجود باشه و مبتنی به اساس دلیل باشه، که گپ دلیل داشته باشه. اینطور گپای عادی باید نگوه. گپای بزنه که راست و درست باشه، احتمال خطا نداشته باشه. یصلح لکم اعمالکم، معلوم شد که صداقت و راستگویی ذریعه برای چی است؟ اصلاح عمل است. او عمل که اصلاح شد، این ذریعه برای مغفرت الله است. یصلح لکم اعمالکم، صالح میکنه، درست میساز الله اعمالای شما را. امی زبان گوشتی یا تو را در جنت میرسانه یا تو را در دوزخ، یا عملی تا درست میکنه یا خراب میکنه. امی زبان است. یا مردم قطع دوست میگردانه یا بگه دشمن میگردانه. چطور قول آدم عمل آدم درست میکنه؟ وقتی که ما برآمدم در سر منبر سخن تقریر کردم، آلی خود به خود میشرمم که خلاف گفته های خود مرا مردم ببینه. امی طور است یا نه؟ سخن از امو خاطر بعضی علما همینطور میکردن که کدام کار در خودش نبود میبرامد در منبر تقریر میکرد به مردم که اینی کار اینی رقم ثواب داره. باز بعد از خود مجبور میشد که کار انجام بده. چرا؟ مردم دعوت دادی او خود نمیکنی. لما تقولون ما لا تفعلون، چرا میگوی آن چیزی را که نمیکنه؟ زبان آدم جور میکنه. خب دیگه و یغفر لکم، مغفرت میکنه برایتان ذنوبکم، گناهای شما را، یعنی به برکت اعمال درست و نیک الله تبارک و تعالی توبه را نصیبتان میکنه که سبب چی میشه؟ مغفرت میشه. و من یطع الله و رسوله، کسی که اطاعت الله را میکنه و رسول الله را میکنه، نمیگه که اطاعت فلان احمد و محمود میکنه. قرآن بر ما میگه اطاعت از الله و رسول موجب کامیابی است. فقد فاز فوزا عظیما، یقینا که کامیاب شد به کامیابی بزرگ، دیگه کامیابی طلب نداره. پس الله اطاعت الله و رسول برای انسان کفایت میکنه. اطاعت از دیگه کسان بکنیم. شما خو میگی اولو الامر هم الله گفته. اولو الامر، صاحبان امر، کسی که امر و دستورش موافق قرآن و حدیث است، او در حقیقت اطاعت از الله و رسول است. نه که کسی نقشه را از خود جور میکنه، طرح میکنه، به تو دین معرفی میکنه او تو پشتش روان باش. چی بکو؟ چادر در سر پرد و هایو هوی کده بر هایو هوی. ذکر است. این کدام ذکر است؟ کدام جا آمده؟ ذکر پیغمبر چطور بوده؟ کدام راه را روان استی؟ چه وظیفه انجام میدی؟ تو خب بگو. لا موجود الا هو الا هو الا هو. در کجا آمده؟ الله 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 الله. در کجا میشه؟ الله الله میرسه. این در کجا میشه؟ ذکر همین طور است. الله طریق عبادت خود به می سیستم روان کرده که آبرو عزتت بریزه، لنگی پرتافته شوه، دامن سرت بلند شوه، مردم سر ریشخند بزنه، در سر مردم بیفتی.
این کدام کتاب است، کدام ذکر است، کدام عبادت است؟ ما چون این مردم ما این عقل کدام طرف رفته که ما عبادت نمیشناسیم، ما طریق عبادت نمیشناسیم. پیغمبر برای چی آمده بود؟ محمد رسول الله چی مفهوم معنا داره که طریق عبادت را پیغمبر برای تعلیم میده؟ از او خاطر الله میگه من یطع الله، کسی که اطاعت الله را میکنه و رسوله، از پیغمبر از او را میکنه و رسوله، الله روان کدشه، الله روان کدشه، چیزی که تعلیم میده از جانب الله است، از او خاطر اطاعتش میکنی. فقط فاز، یقینا کامیاب شده، فوزا عظیما، کامیابی بزرگ، واقعا بزرگ کامیابی است که آدم در راه الله و رسولش بره، بس دیگه چی میطلبه؟ انا عرضنا الامانت، ای انسان امتیازت بشناس، قدر و قیمتت بشناس. خب بله، اگر قدرت شناختی، امو مواهب و نعمتایی که الله برات داده، اگر او را در کار پرتی، شکرگزاری خوب بکنی، در مرتبه میرسی ای که ملک قطت برابری نمیتونه. در مرتبه میرسی که قطی ملک برابر میشی، الله سر افتخار میکنه به سری ملک که اینی طور بنده دارم. اگر نیکی خدا نشناختی، امتیاز خدا، کمالات خدا در کار ننداختی، باز در اسفل السافلین، از چارپای کردن پایین میشید درجت. انسان دیگه بدان آلی به خودی تعلق داره، کدام را انتخاب میکنی؟ از دور خدا نگاه کن، ظلم و جهول نشو. ظلم امور میگه که از حد تجاوز میکنه، میفهم حق عمل سرش نمیکنه، تاریکین عمل است. جهول کی را میگه؟ جهول امور میگه که دین نافهمیده روان است، تقلید کورکورانه. ولی را الله جرم میکنه، پیغمبر جرم میکنه، پیغمبر الله جرم میکنه، این را جهول میگه. قرآن بر ما میگه از دو ناحیه همیشه انحراف میه. یکی از ناحیه چی؟ محبت مادیات از نگاه عمل، یکی از نگاه عقاید. غلو میکنی افراد، یکی تفرید، یکی افراد. ده هر نمازی خود ما میگیم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. نه، منعم علیهم مردمانی هستند که مغایر هستند از مغضوب علیهم، کسایی که تفرید در دین میکنه، و مغایر هستند از ضالین، کسایی که افراط زیاده روی در دین میکنه. نصارا عیسی علیه السلام ابن الله و الله میگه، یهود عیسی علیه السلام در دار میکشه، یکیش تفرید میکنه، دیگهش افراط میکنه. آلی در مسلمانای ما یکی ولی را هیچ قبول نداره او یکی دیگه شور الله جرم میکنه، نعوذ بالله. هتون نباشه. قرآن بر ما میگه انا عرضنا الامانت، یقینا ما پیش کردیم امانت، علی السماوات، بالای آسمان ها، و الارض، زمین، و الجبال، کوها، فابین، انکار ورزیدن، امی آسمان ها، زمین، کوها، ای یحملنها، که ورداره ای امانت، و اشفقن، ترسیدن، منها، از امی برداشت امانت که خیانت دیش نشوه، و حملها الانسان، برداشتی را انسان امی امانت، انه انسان کانه هست از شانش ظلومن، که ظلم کننده است، و جهولا، نادان است، ظلوم است، ترک عمل میکنه، میفهمه گپ لیکن عملی نمیکنه، جهول و نادان است، در عقیده پیروی و تقلید از چیزا کسایی میکنه که او سند و دلیل نداره، ظلوم است، تفرید میکنه، جهولا، افراط میکنه. انسان همینطور است. امانت چی را میگه؟ مفسرین مختلف توجیهات در اینجا ذکر میکنه. کسی احکام الله را امانت میگه، کسی مراد از امانت نماز است، کسی میگه نه، مراد از امانت امو در روز ازل که کدام پیمان الله پیش کرده بود. لیکن جامع ترین مفهوم امانت اینجا که کلی اقوال، ذکر، نماز، جهاد کلش داخل شود. او عبارت از استعداد و قابلیت انسانی است که همه چیزا را عملی کرده میتونه، یعنی برداشتی همی تکلیفا را میتونه. الله به انسان همیطور استعداد و قابلیت داره که از عهده اینمی احکامی که الله روان کرده برآمده میتونه. از همون خاطر مراد از امانت الله صلاحیت و قابلیتی که به انسان داده اینمی مراد است. و این را پیش کرده بالای آسمان ها و زمین. مراد از پیش کردن چیسته؟ در خلقت آسمان ها و زمین امید تحمل اینمی گپا نبود، قابلیت اینمی گپا نبود که میپذیرفت. چرا؟ به خاطری که انجام احکام الله تبارک و تعالی عقل کار داره، جوهر کار داره، طبیعت کار داره، تشریع کار داره و این چیزا از آسمان و زمین دیده نمیشود و قابلیت از این را نداشت. و ترسیدن هم، مراد از ترسیدن هم بعضی مفسرین چی میگه؟ یعنی قابلیتش نداشت که چی میکرد؟ میپذیرفتن. لیکن بعضی مفسرین میگه که نه، زمین و آسمان اگرچه در پیش موتو گپ زده نمیتونه،
شعور نداره. پیش الله تبارک و تعالی کل مخلوقا هم شعور داره و هم احساس و گپ زده میتونه. از او خاطر امی صلاحیت و قابلیتی که انسان با این صلاحیت و قابلیت خود در کدام مرتبه خود میرسانه. تو ببینی سری کل کائنات الله حکومت میکنه. اگر این فرامین الله را انجام داد دمو مرحله میرسه که الله سرش فخر میکنه بالای فرشته ها. این را به وام پیش کرد و نپذیرفتن. چرا؟ گفتن از ما خیانت نشوه که در اسفل سافلین نرویم. خیانت نشوه. انسان امی چی کرد؟ این را پذیرفت. خو لیکن ثابت شد انسان ظلوم و جهول. لایق خویی بود که امی رای کمال خودم میپیمایید. با می استعداد و قابلیت خود دمو درجه خود میرسانید که بالکل واقعا الله سرش افتخار میکرد. لیکن در انسان بعضی طور انسان پیدا شد که یا ظلوم بود بگو یا جهول. دو ناحیه انحراف است. ظلوم کسی که از حد تجاوز میکنه، حدود مراعات نمیکنه. جهول کسی که هیچ حق نمیشناسه. همیشه انسان که در گمراهی و در خطا میره، یا است که از حد تیر میکنی، یا است که از سر حد نشناخته، دین هیچ نشناخته. امروز فرقه های باطل کلش از همین دو مرض خالی نیست. یا از حدود تجاوز میکنه، الله برش مال داده لیکن یا رفته نعوذ بالله چی کرده؟ از مال خود غلط استفاده کرد. الله برش علم داده یا ایره مکسب دنیا جور کرده. الله برش قوت داده یا ایره ذریعه غصب کردن مال و حق دیگران جور کرده. ایره ظلم میگه. جهول که اثر نمیدانه کدام طرف روان هستم، بلکه رای غلط حق فکر میکنه. مثل آلی یک تعداد مردم دین عبارت در پیششان چی است؟ اون یک تعدادشان میگه که دین در غار برو، در خانقاه درای دیگه قطعی کسی مردم سر کار نداشته باشه. نه امر بالمعروف کنه، نهی عن المنکر. فقط اون منجا کدام کلماتی که هست همو ورد خود ساخته خود بخوان بس دیگه تو رسیدی. ایره دین فکر میکنه. نمیدانه که دین خویره نمیگه. پیغمبر خو کل عمر در جهاد و دعوت تیر کرده. چطور یک آدم نماینده پیغمبر شده میتونه که این کارا را نکنه؟ قرار برده چی چادرک در سر پرته. چطور شده میتونه ای ولی الله شود؟ چطور شده میتونه ای به الله برسه؟ این اینجاست که دو ناحیه برای انحراف انسان وجود داره. او الله آدم نگاه کنه. انسان امتیازش الله بیان میکنه که انسان اینمی رقم امتیاز داره، لیکن امتیاز خدا ای خود پایمال میکنه. یا ظلم میشه یا جهول میشه. لیعذب الله المنافقین. چرا اینطور کرد که انسان برداشت کرد امی امانت؟ هدف ازی بود لیعذب الله المنافقین. انجام اینمی برداشت امانت ای شد که عذاب بده الله منافقین، مردان و المنافقات زنان منافقه، والمشرکین مردان مشرکه، والمشرکات زنان مشرکه. کسایی که اینمی امانت الله را ضایع کرد، به ندای فطرت خود جواب نگفت، صدای فطرت که توحید الله بود به این جواب نگفت، یا رای منافقت در پیش گرفت به خاطر حصول مادیات دنیا، دین در پشتی سر گذاشت. و یتوب الله، رجوع کنه، توجه رحمت بفرمایه الله علی المؤمنین، بالای مردان مؤمن و زنان والمؤمنات زنان مؤمن. هدف این همیست که در آینده الله تبارک و تعالی کسی را عذاب تنها به عقیده و اراده درونیش نمیگیره، تا که در عمل پیاده نسازه که چی کرد فلانی، چی کرد فلانی، چی کرد. سند ظاهر شوه، سند معلوم شوه، بعد از او خود بگویه، کلگی اعتراف بکنه که بله من اینمی جنایت داشتم. و کان الله، هست الله تبارک و تعالی غفورا زیاد مهربان. اگر مخالفت کرده باشه باز میگرده طرف، هوش در سرش میایه که من خوی امانت ضایع کردم، بعد دیره ضایع نکنم. الله باز غفور است، رحیم و رحم کننده است که همینطور میدانی وسیع را بریزی گذاشته که باز میتونه بگرده. انسانایی که سالا در گناه بودن، در شرک مبتلا بودن، در بدعتا مبتلا بودن، حالی ما شما کلی همونطور گشتیم یا نگشتیم؟ الله توفیق داد، میدان برای ما گذاشته بود، پس گشتیم در راه حق. الله ما را ثبات و پایداری در راه حق نصیب کنه. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین.